خدای شکرت که توی هر تاریکی یه ذره نور جلوی پام میذاری، حتی وقتی خودم نمیبینمش. خدای شکرت که توی شلوغی فکرام باز هم یه جایی توی دلم آرامش هست، هرچند کوچیک اما واقعی. خدای شکرت برای لحظه هایی که فکر می کردم تموم شدم، ولی دوباره از یه جایی امید توی قلبم جوانه زد. خدای شکرت برای همه آدم هایی که یه روزی اومدن تو زندگی، چه اونایی که موندن چه اونایی که رفتن، چون هر کدومشون چیزی به من یاد دادن. خدای شکرت برای اشکهام، همونایی که از قصه ریخته شد، همونایی که از خوشحالی اومده، چون یعنی هنوز زنده‌ام و حس میکنم. خدای شکرت برای لحظه های تنهاییم که توش خودم رو بهتر شناختم، فهمیدم چی میخوام و چی نمیخوام. خدای شکرت که حتی وقتی دلم خیلی گرفته، باز هم یه چیزی پیدا میشه که لبخند رو یواشکی میاره روی صورتم. خدای شکرت برای چیزهای ساده زندگی، یه لیوان چای داغ، یه پیام مهربانی، یه آهنگ قشنگ، یه هوای خوب. خدایا شکرت برای فرصت‌هایی که هنوز نیومدن ولی توی راهن، برای درهایی که قرار باز بشن و من هنوز خبر ندارم. خدای شکرت که من رو ول نکردی، حتی وقتی خودم از خودم خسته شدم، تو باز من رو نگه داشتی، گذاشتی ادامه بدم. خدایا با اعماق وجودم از تو سپاسگزارم، سپاسگزارم، سپاسگزارم.